سلام، امیدوارم حال همتون خوب باشه. امروز میخوام یه بحث خیلی مهمی رو مطرح بکنم که باعث ایجاد مشکلات و بیماری‌های خیلی زیادی در بین اکثر افراد جامعه و مخصوصا خانم‌ها شده که کمتر در موردش صحبت کرده، شاید کمتر در موردش آگاهی داشته باشیم و حتی خود من هم تا چندین سال پیش آگاهی در این موضوع نداشتم، ولی هرچی که بیشتر راجع به این موضوع صحبت بشه و مسائل بازتر بشه، آگاهیمون بیشتر بشه، میتونیم کیفیت زندگیمون رو بالاتر ببریم و به سلامتی جسمی و روانی خودمون کمک بیشتری بکنیم. و اون بیماری خود ایمنیه. حدود 80% بیماری‌های خود ایمنی متعلق به زنانه. شاید باورش براتون سخت باشه، ولی طبق پژوهش‌ها، بررسی‌ها و مطالعاتی که روی زنان و مردان زیادی انجام شده، به این نتیجه رسیدن که بیماری‌های خود ایمنی در زنان بیشتر از مردان اتفاق میفته. هرچند در آقایان هم اتفاق میفته، ولی در زنان بیشتر هستش. و باعث ایجاد بیماری‌هایی مثل التهاب مفاصل، دردهای عضلانی، روماتیسم، مشکلات گوارشی، مشکلات کلیوی، لوپوس، بیماری لوپوس، بیماری تیروئیدی هاشیموتو و خیلی از بیماری‌های دیگه‌ای میشه که اگر شدت پیدا کنه در مواقعی باعث فعال کردن سلول‌های سرطانی هم میشه. حالا چرا این اتفاق میفته؟ دلیلش اینه که افرادی هستن که تو زندگیشون حواسشون به همه چی هست، حواسشون به همه کس هست الا به خودشون. یعنی حواسشون به این هست که دیگران، خانوادهشون، فرزندانشون، همسرشون، اطرافیانشون حتی نیازهای اونها رو برطرف کنن، علاقه‌مندی‌های اونها رو ایجاد بکنن و اونها رو در آرامش نگه دارن، ولی حواسشون نیست که خودشون از درون آرامش ندارن، احساس ترس دارن و در واقع اینجور آدما با اون نقش، با اون وظیفه و با اون مسئولیتشون در بین دیگران هویت پیدا کردن و همه اینها رو به عنوان یک انسان مهربان، خوشقلب، کمک رسون و یا تو مواقع خیر نام میبرن و اینجور آدما میترسن که اون هویتشون رو در بین دیگران از دست بدن و باعث بشن که دیگران ناراحت بشن از دستشون. یعنی اینجور آدما دو تا باور خیلی وحشتناک دارن. یه باور اینه که در مقابل اینکه دیگران آرامش و راحتی داشته باشن، احساس مسئولیت شدیدی میکنن که این توی مادران خیلی دیده میشه. و باور دوم این که هیچ وقت نباید کسی از دستشون ناامید و ناراحت بشه. یعنی این اخلاقی بود که خود من هم داشتم تا چندین سال پیش. الان حدود 7-8 ساله دارم رو خودم کار میکنم و خیلی بهتر شدم، ولی واقعا کسی بودم که دوست نداشتم هیچ کس، حتی یه آدمی که مثلا تازه با هم آشنا شدیم، دوست نداشتم از دستم ناراحت بشه یا حرفی بزنم که برنجه. اگر ناخواسته حرفی زده میشد یا چیزی میشد که از دست من ناراحت میشد، شاید اون اونقدر ناراحت نمیشد، ولی من خودم در درون خودم انقدر ناراحت میشدم و انقدر خودم رو سرزنش میکردم، انقدر خود تنبیهی میکردم که شاید اگر با اون طرف صحبت میکردم میگفت نه من اصلا ناراحت نشدم، خب حرفی که زده شده گذشته رفته. ولی خودم خیلی احساس بد زیادی تو خودم ایجاد میکردم، استرس های زیادی میگرفتم و خب اون موقع مشکلات جسمی زیادی هم واسه خودم ایجاد میشد و نمیدونستم به خاطر همین استرس ها، همین ترس ها و همین هویتیه که فکر میکنم در بین دیگران پیدا کردم و نباید این هویتم شکسته بشه، از بین بره، نباید کسی از دستم ناامید بشه. و یه خشمی بود که در درون خودم ریخته بودم. یعنی در واقع میگن خشم سالم. خشم سالم وقتیه که کسی به آزادی شخصی شما داره لطمه میزنه و شما میخوای جواب بدی که الان شما داری آزادی شخصی منو از من میگیری، شما نباید الان این کارو بکنی. اونجور مواقع اون خشم سالمه که باید با صحبت کردن بررسی بشه، خاتمه پیدا بکنه. ولی خیلی وقتا اینجور مواقع
میریزیم تو خودمون و واقعا سعی میکنیم که کوتاه بیایم. گفتم مخصوصا مادرها تو اینجور مواقع خیلی این احساس توشون هست که در برابر همسرشون، در برابر فرزندانشون و خانوادهشون کوتاه میان، تو خودشون میریزن و این خشم سالم رو روش سرپوش میذارن. و این افراد خیلی دوست دارن در چشم دیگران مهربان، خوشقلب و کمک رسان و مایه آرامش دیده بشن. یعنی دوست دارن اینجوری هویت پیدا بکنن و میترسن از اینکه این هویتشون ازشون گرفته بشه. و این هم در آقایان و هم در خانم ها هست، ولی بیشتر در مادران دیده میشه، در خانم ها دیده میشه. برای اینکه از زمانی که بچه دار میشن منتظریم که بچه ها بزرگ بشن، مدرسه خوب برن، دانشگاه خوب برن، بعد ازدواج بکنن، بعد مهاجرت بکنن و بچه دار بشن. بعد که بچه هامون سر و سامون میگیرن، به جای خوبی میرسن، بعد که تنها میشیم برمیگردیم به خودمون میگیم خب الان دیگه نوبت خودمه که باید به خودم برسم. ولی ای دل غافل که الان سنم گذشته و رسیدم به میان سالی و الان دیگه زمانی نیست که بخوام اون علاقه ها و خواسته هام رو انجام بدم، یا دیگه زمانش نیست، یا دیگه اون شور و اشتیاق رو ندارم. چون وقتی آدم جوونه یه شور و اشتیاق زیادی برای رسیدن به علاقه‌مندی هاش و خواسته هاش و اهدافش داره. و خیلی از خانم ها وقتی که ازدواج میکنن و مخصوصا بچه دار میشن، این خواسته ها و علاقه‌مندی هاشون رو میذارن کنار برای بعدن. الان فعلا بچه، خانواده و همسر مهمه. یه مثال از خودم بزنم. من وقتی که دبیرستانی بودم خیلی علاقه داشتم به شغل آرایشگری. خب اون موقع مثل الان کلینیک زیبایی و پوست و اینجور چیزا نبود، فقط یه سری آرایشگاه محدودی بود که فقط برای مو زدن و تزیین مو و عروس درست کردن و اینها بود که خیلی هم امکانات محدودی داشتن، مثل الان نبود. خیلی علاقه داشتم به آرایشگری و خیلی وقتها هم می اومدم موهای خودم رو با قیچی توی خونه مثلا مدل می زدم، جلوشو کوتاه می کردم، پشتشو می زدم، بغلاشو می زدم. خیلی علاقه داشتم. ولی تو اون زمان حالا به خاطر اون فرهنگ اشتباهی که توی جامعه ایجاد شده بود، آرایشگرها مخصوصا آرایشگرهای خانم خوشنام نبودن و این باعث شده بود که خانواده من هم موافق نباشن با اینکه من برم آرایشگری و میگفتن که معلمی بهترین شغل برای خانم ها، چون معلما خوشنام بودن ولی آرایشگرها خوشنام نبودن، مخصوصا آرایشگرهای خانم. و همین باورهای اشتباه که تو اکثر خانواده ها هم بود باعث شد که خب من روی اون علاقه و خواستم رو سرپوش بذارم و کلا سرکوبش بکنم، اصلا نرم دنبال این شغل و برم معلم بشم، که خب رفتم معلمم شدم. خب سالیان سال گذشت، ازدواج کردم، بچه دار شدم، بچه هام بزرگ شدن و الان به جایی رسیدم که میخوام به علاقه‌مندی ها و خواسته های خودم برسم، ولی میبینم که الان هم سنم گذشته، دیگه اون شور و اشتیاق و علاقه اون زمان رو ندارم، هم این که الان حس میکنم که زمانش نیست که من الان تازه بخوام برم مثلا دوره های آرایشگری ببینم، بعد برم مدرک بگیرم، بعد بیام آرایشگاه بزنم شروع بکنم. یعنی یه جورایی تبدیل میشه به یه حسرت، تبدیل میشه به یه احساس پشیمانی که چرا من اون موقع این کارو نکردم. ولی خب از یه طرفم حق میدم به خانوادم، برای اینکه اون موقع فرهنگ جامعه اینجوری بود و شاید اگر من اون شغل رو انتخاب میکردم و به جای معلمی میرفتم آرایشگری، شاید خیلی مشکلات و سختی هایی توی جامعه برای من ایجاد میشد و منی که دوست داشتم یه هویت خوبی داشته باشم، دوست نداشتم اون هویتم رو از دست بدم و این یه ترسی در من ایجاد کرده بود که باعث شد که سراغ اون کار نرم. در کتاب افسانه عادی بودن هم این توضیح داده شده که بسیاری از افراد به دلیل فشارهای اجتماعی و فشارهای فرهنگی احساسات خودشون رو سرکوب میکنن
و به بچه ها از کودکی آموزش داده میشه توسط خانواده که خشم خودشون رو سرکوب کنن به خاطر اینکه این احساسات در جامعه پذیرفته نیست و هر چقدر که این احساسات، این خشم ها، این ناراحتی ها سرکوب بشه باعث ایجاد استرس میشه و این استرس ها انقدر رو هم جمع میشه که تبدیل میشه به بیماری های مزمن. ما به هر حال در زندگیمون رنج میکشیم و 2 تا راه بیشتر نداریم. یا باید رنج سرکوب کردن خود واقعیمون رو بکشیم تا در نزد دیگران محبوب و مقبول باشیم، یا باید این رنج رو به جون بخریم که خود واقعیمون باشیم حتی اگر از نظر دیگران پذیرفته نباشیم. اگر بخوایم از نظر دیگران مقبول باشیم باید خود واقعیمون رو سرکوب کنیم و این رنجش، دردش خیلی مزمنه و خیلی طولانی مدته، ممکنه کل عمرمون رو شامل بشه. ولی اگر تصمیم بگیریم که خود واقعیمون باشیم حتی اگر در نزد دیگران پذیرفته نباشیم، این رنجش کوتاه مدته. ممکنه در یه مدت کوتاهی از نظر دیگران پذیرفته نباشیم و نامقبول باشیم، ولی بعد از یه مدت کوتاهی به حس آزادی میرسیم، به حس خودمون بودن میرسیم و این حس خیلی لذت بخشه و این حس باعث ایجاد عدم وابستگی واقعی به دیگران میشه. باعث میشه که روابط واقعی و درستی رو با همسر، فرزندان، دوستان و حتی دیگران ایجاد بکنیم که خود واقعی ما رو بپذیرن و اون موقع است که ما احساس آزادی بیشتری میکنیم. اینجا اشتباه نشه، منظور من این نیستش که ما حتما باید خشممون رو بروز بدیم یا عصبانیتمون رو بیرون بریزیم یا مثلا سر دیگران داد و بیداد بکنیم، عصبانی بشیم. اصلا منظور من از صحبت‌ها این نیست، چون باور من اینه که همه آدم‌ها ارزشمندن. ما هممون یکی هستیم، هممون از خداییم و ارزشمندیم، قابل احترامیم و باید به دیگران همونقدر احترام بذاریم که دوست داریم از دیگران احترام ببینیم. شما میتونی خود واقعیت باشی و اون خشم و عصبانیت رو به روش‌های مختلفی در درون خودت آزاد کنی، نذاری به استرس تبدیل بشه یا به بیماری‌ها تبدیل بشه. حالا اینجا دو تا راهکار هست که یکیش از کتاب افسانه عادی بودن گرفته شده و یکیش هم از تجربه های خودمه. این که شما میتونید وقتایی که میبینید که خیلی، بعضی وقتا نمیدونم دیدید که آدم خیلی در درون خودش یه احساس سنگینی، خشم و عصبانیت و ناراحتی داره از همه چی، از دنیا، از جهان، از خدا، از آدم و از همه چی، اصلا از زندگی. میگه کلا مثلا اصلا این زندگی به درد نمیخوره، سیر شدم از زندگی. یعنی اینجا نشون میده که یه خشم خیلی زیادی تو خودت داری که دلایلش همیناست که جمع شده در درون شما و شما اونها رو زندانی کردی در درونت و باید اینها یه جوری آزاد بشن، مثل پرنده‌ای که در قفس رو باز میکنی و پرواز میکنه آزاد میشه. شما میتونی یه جای خلوتی رو پیدا کنی، مثل باغ، مثل جنگل، مثل دشت، مثل گوشه پارک حتی، که بتونی فریاد بزنی، بتونی اون درونتو خالی بکنی، بریزی بیرون. خیلی خوبه که آدم بتونه بعضی وقتا اصلا یا کنار دریا بتونه همین جوری فریاد بزنه، حتی اگر عصبانی هم نیست، خشمی هم نداره، همین جوری فریاد بزنه. نه تنها اون درونش خالی میشه، بلکه اصلا خیلی از اون استرس ها و مشکلات روانی که در درونش نهفته شده مونده هم خالی بشه. یا اگر این موقعیت رو ندارید و نمیتونید همچین کاری بکنید، اون پیشنهادی که من میدم اینه که شما میتونید برید توی یک اتاق، درش رو قفل کنید تنها و بشینید تجسم کنید. توی تجسم خودتون رو توی فضای بازی ببینید، حالا یا کنار دریا یا یه دشت یا یه جنگل که هیچ کس نیست، فقط خودتونید و خودتون. توی تجسمتون شروع بکنید اونقدر داد بزنید، اونقدر فریاد بزنید، هر چی که دلتون میخواد رو بگید و واقعا انگار که شما توی واقعیت این کارو کردید. بعد از تجسم
اصلا واقعا احساس سبکی بهتون دست میده. نمیدونم تا حالا این کار کردید یا نه، ولی خوبه که یه بار امتحان کنید و حسش کنید، به خاطر اینکه ذهن ما فرق واقعیت و تجسم رو درک نمیکنه. شما توی تجسم هر چیزی که باور کنی انجامش بدی رو ذهن شما فکر میکنه واقعیه. فرق واقعیت و تجسم رو تشخیص نمیده ذهن ما. شما این کار رو بکنید، میتونید مثلا هفته یه بار این کار رو بکنید، خیلی احساس سبکی میکنید، استرساتون کم میشه، مشکلات روانی که توی ذهنتون هستش از نظر فکری و ذهنی، و سعی کنیم که خود واقعیمون باشیم، حتی اگر از نظر خانواده، والدین، فرزندان و جامعه پذیرفته نیست. حتی نمیتونیم ناجی فرزندانمون باشیم، فقط در حد اینکه بتونیم بهشون اعتماد به نفس بدیم، بتونیم براشون الگوی مناسبی باشیم، فقط در این حد میتونیم کمکشون بکنیم. بیشتر خودمون باشیم، بیشتر به احساسات خودمون، به رشد آگاهی های خودمون، رشد درون خودمون، علاقه‌مندی های خودمون بپردازیم و اونجور که دوست داریم زندگی کنیم. امیدوارم که روز و شب خوبی داشته باشین، شاد باشین، سلامت باشین. خدا نگهدار همتون.